ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. قبل از آن که به گسترش نخستین برنامه بپردازیم، باید سخنی چند از بزرگی و شهامت حکیم طوسی و شاهنامه بیزوال او بگوییم. سخنشناسان جهان بر سر آنند که فردوسی با شاهنامه خیش در ردیف هامر یونانی، ورگیل روماییان، دانتی ایتالیویان و میلتون انگلیسان مقام دارد و شاعر داهی محسوب می شود. دانشمند بی‌نظیر ایرانی ملک الشعرا بهار استاد فردوسی را در مقام پیغمبری می شناسد و شاهنامه را قرآن عجم می شمارد. شاهنامه هست به اغراق قرآن عجم، رتبه دانای طوسی، رتبه پیغمبری. ابن یمین فریومدی در ستایش فردوسی فرموده است: سکه کاندر سخن فردوسی طوسی نشاند، تا نپنداری که کس از زمره فرسی نشاند. اول از بالای کرسی بر زمین آمد سخن، او دیگر بارش به بالا برد و بر کرسی نشاند. شاهنامه نه تنها عظمت روح و ضمیری دریا سرشت فردوسی را، بلکه عظمت روح مردمان ایران نژاد را، بلکه بیشتر از این روح قوی و بیشکست انسان وارسته، آزاد و خودشناخته را بازگو می کند. این ابرمرد تاریخ، این بزرگوار شعر و ادب توانسته است در جهان آب و گل جهان روح و دل بسازد و این جهان روح و دل قناعتمندتر از جهان آب و گل بوده و خواهد بود. شاهنامه ابوالقاسم فردوسی تابناکترین گوهر فرهنگ مردم ماست. این کتاب بازگو کننده سرنوشتی پرماجرا و پرفاجعه انسانی با فرهنگ، انسانی پرتکاپو و دلاور، میهن پرست، خداوند نجیبترین و لطیفترین افکار و احساس، ایمان و اخلاص و راز و نیاز، انسانی نبرد و پیروزی ها، انسانی در میان نیروهای اهورامزدایی و اهریمنی و بلا نهایت انسان پیروز در میدانهای تلاشهای ابدی برای بخت و اقبال انسانهای دیگر بوده است. از این خاطر در درازای تاریخ در ستایش فردوسی و شاهنامه او آنقدر مهرنامه و سپاسنامه ها انشاد شده اند، آنقدر سرها در پای هیکل این خلاق سخن به سجود رفته اند، آنقدر زبانها در حمد و ثنای او گشاده شدند که ذکر آن همه اینجا گنجایش ندارد. بناهای آباد گردد خراب، زیباران و از تابشی آفتاب، پیافکندم از نظم کاخی بلند، که از باد و باران نیابد گزند. بدین نامه بس عمرها بگذرد، بخواند هر آن کس که دارد خرد. نمیرم از این پس که من زنده‌ام، که تخم سخن را پراکنده ام. هر آن کس که دارد
هوش و رای و دین، پس از مرگ بر من کند آفرین. بسا قلمکشان در تحسین فردوسی خامه سودند، همچنان که در ایران، افغانستان، هندوستان و دیگر ممالک. ما در هر برنامه چون مورد دست دهد از آنها پاره‌هایی برای سامعین پیشکش میکنیم. حالا بسیار برجا میدانیم از شاعر ارجمند تاجیک بازار صابر خواهش میکنیم تا او یک شعر خود را به عنوان فردوسی بخواند. خورشید رفت و از پس خورشید بسته شد، میخی ستاره کوبی دری چرب پوش شب. شب کوره نگاه من از لانه‌اش پرید، وقتی نواخت ساعتی برج به گوش شب. به حیث و به اثر به قد کوچه راست ماند، یک لحظه پای به فرعی موسفیدی راه. یک لحظه دستی به فرعی موسفیدی راه. یعنی به موج رهگذران ساعتی ایستاد، ایستاد موج ساعتی استون نایستاد. یعنی که شد کشیده رگی دست و پای راه، اما نشد کشیده رگی دست و پای وقت. یعنی که شد فشرده رگی دست و پای راه، اما نشد فشرده رگی دست و پای وقت. پس شب چو مورخوار سیاهی دراز پشم، پس شب چو مورخوار سیاهی دراز پشم، از توده های رهگذران فوجی مور دید. این دم دهان گشاد و زبان بر زمین نهاد، این فوج در زبانی پر از مویکش خزید. مانند مور رهگذران را فرو کشید، موری خیالی تگی پیراهنم دوید. یک لحظه دیده بستم و دیدم من از درون، بر شخصی شاعری که بود ساعتی ستون. می گرددان به وقتی درون و برون خلق، می گرددان به ساعتی کسر و بطون خلق. یعنی که خلق می نگرد از چهار سو، یعنی که خلق می نگرد از چهار سو، با چشم دل به عقربه مصرهای او. زنگوله زد از عالمی نزدیک و دور فارس، چون ساعتی طلایی برج شعور فارس. فردوسی 1000 قدم ساله پیش و خیش، فردوسی به سال قدم مانده پیش پیش. یعنی که پیش اهل قلم تا 1000 سال، یعنی که پیش اهل قلم تا 1000 سال، یعنی که خیش اهل عجم تا 1000 سال. چون شاعر او نرفته دم خواب در لحد، چون ساعت او نخفته در این عمر بی عدد. برمیلی مصرهای رسایش که یک لک است، تازی به تاختن نرسید و نمی رسد. این راوی قلم رسی ساسانیان وقت، این راوی قلم رسی ساسانیان وقت، این شاعر قلم روی سامانیان وقت. در مرکز زمین قلمی تیز خیش را، چون یک میخ کوفته لنگر نموده است، با لنگری زبان دری رخش خیش را. هرچند 35 بودش عمر شاعری، در سین شعر از او نگذشته از شاعری. در 35 شاعری شد پیر شاعران، آبی سخن چشید و بشد خضر شاعران. یعنی اگر نوینه از او تو آخری، دیرینه اگر که تو دیرینه آخری. می یارم از نویشتگران این نوشته من، می یارم از نویشتگران این نوشته من. همچون دها مجسمه گشته در سخن، با آن لبی که بوده لبی گوری اهریمن، با آن قدی که بوده قدی گوری اهریمن، با آن نگه که بوده تهی گوری اهریمن.
تا دستی او چو شاعری سرواده عجم، انگشتی با برکه برآورده از قلم. محمود را تکانده و خود را تکیده است، چون جامه از درون به برون چپه کرده است. چون جامه از برون به درون چپه کرده است. در عهد عمر مختصری شاعری او، در عهد عمر مختصری شاعری او، هم اصطلاح پهلوی هم پهلوانی بود. از بعد عمر مختصری شاعری او، این اصطلاح پهلوی چون پهلوی نمود. از بعد عمر مختصری شاعری او، در بلخ و در حریر و بخارا و خوتلان، در خورد زندگانی نآمد چکامه. ناموسی شاعرانه بدل شد به جامه. ناموسی شاعرانه بدل شد به جامه. بس شاعران که بام فلک را گذاشتند در زیر پایهای کج الپ ارسلان. رویم سیاه که شاعری یک نام خالی شد، سنگی مزار و مقبره ها لیک عالی شد. میارم از نوشتگران این نوشته را، فردوسی چون زواله سخن را سرشته است. با لهجه دری و بخون سیاه ووش، بر ما کلمه های شهادت نوشته است. گویند اگر کلمه خود را تو عرضه کن، میخوانم از نوشته فردوسی بیت ها، چون از جواب نامه به مانندی مرده ها. خورشید رفت و از پس خورشید بسته شد، میخی ستاره کوبی دری چرم پوش شب. شب کوره نگاه من از لانه اش پرید، وقت نواخت ساعتی برج به گوش شب. بسیار تشکر شاعر عزیز. حالا تا سخن به درازا نکشد، چند سخن از زبان خود فردوسی بشنویم که اندر فراهم آوردن شاهنامه چی می‌فرماید. این پاره را از آغاز شاهنامه دانشمند محترم عبدالقادر منیازف قرائت می‌کند. سخن گفته شد، گفتنی هم نماند. من از گفته خواهم یکی با تو راند. سخن هرچی گویم همه گفته اند، بری باغ دانش همه رفته اند. اگر بر درختی برومند جای، نیابم که از بر شدن نیست رای. کسی کو شود زیر نخلی بلند، همان سایه زو باز دارد گزند. توانم مگر پایگه ساختن، بری شاخ آن سروی سایه فگن. کز این نامه نامور شهریار، به گیتی بمانم یکی یادگار. تو این را دروغ و فسانه مدان، به یکسان روش در زمانه مدان. از او هرچه اندر خورد با خرد، وگر بر رهی رمز معنی برد. یکی نامه بود از گهی باستان، فراوان بدو اندرون داستان. پراکنده در دست هر موبدی، از او بهره برده هر بخردی. یکی پهلوان بود دهقان نژاد، دلیر و بزرگ و خردمند و راد. پژوهنده روزگاری نخوست، گذشته سخنها همه باز جوست. ز هر کشور موبد سال خورد، بیاورد که نامه را گیرد کرد. بپرسیدشان از نژادی کیان، وز آن نامداران فرخ گوان. که گیتی به آغاز چون داشتند، که ایدر به ما خار بگذاشتند. چگونه سر آمد بنی کختری، بر ایشان
همه روزی کن داوری. بگفتند پیشش یکایک میهان، سخنهای شاهان و گشتی جهان. چو بشنید زیشان سپه بود سخن، یکی نامور نامه افکند بون. چنان یادگاری شدن در جهان، برو آفرین از کهان و میهان. چنان که از تاریخ می‌دانیم، از شاعران دربار سامانیان ابو منصور محمد دقیقی مروی بر روایت بخاری یا سمرقندی به نظم کردن داستان شاهنامه منصور مأمور بوده. تخمینا 1000 بیت انشا کرده از طرف غلام خود کشته شد و این اقدام شایسته در نیمه راه ماند. فردوسی چون به انشای شاهنامه پرداخت، با کمال عالی همتی، جوانمردی و پاک مشربی قسمت سروده دقیقی را در ضمن داستان خود می آورد و قصه را دوام می کند. اینجا مورد آن است که از آغاز شاهنامه باب داستان دقیقی شاعر را بشنویم. این باب را صحابیدین صدیقوف روایت می کند. ها بسی همی خواننده بر هر کسی، جهان دل نهاده بدین داستان، همه بخردان نیز و هم راستان. جوانی بیامد کشاده زبان، سخن گفتنی خوب و روشن روان. به نظم آرم این نامه را گفت من، از او شادمان شد دلی انجمن. جوانیش را خوی بد یار بود، ابابت همیشه به پیکار بود. برو تاختن کرد ناگاه مرگ، به سر بر نهادش یکی تیره ترگ. بدان خوی بد جان شیرین بیداد، نبود از جهان دیلش یک روز شاد. یکایک از او بخت برگشته شد، به دستی یکی بنده برکشته شد. برفت او و این نامه ناگفته ماند، چنان بخت بیداری او خفته ماند. خدایا ببخشا گناهی ورا، بیفزای در حشر جاهی ورا. سپس فردوسی با چه اندیشه ها به کار شاهنامه پرداختنش را حکایت می کند. دلی روشن من چو برگشت از اوی، سوی تخت شاه جهان کرد روی. که این نامه را دست پیش آورم، ز دفتر به گفتار خویش آورم. بپرسیدم از هر کسی بیشمار، بترسیدم از گردش روزگار. مگر خود درنگم نباشد بسی، بباید سپردن به دیگر کسی. و دیگر که گنجم وفادار نیست، همان رنج را کس خریدار نیست. زمانه سراسر پر از جنگ بود، به جویندگان بر جهان تنگ بود. بدین گونه یک چند بگذاشتم، سخن را نهفته همی داشتم. ندیدم کسی کش سزاوار بود، به گفتار این مرمرا یار بود. زینی کو سخن بیچه اندر جهان، برو آفرین از کیهان و میهان. اگر به نبودی سخن از خدای، نبی کی بودی نزد ما رهنمای. به شهرم یکی مهربان دوست بود،
تو گفتی که با من به یک پست بود. مرا گفت خوب آمد این رای تو، به نیکی گراید همی پای تو. نبشته من این نامه پهلوی، به پیش تو آرم مگر نغنوی. کشاد از زبان و جوانیت هست، سخن گفتنی پهلوانیت هست. تو این نامه خسروان باز گوی، بدین جوی نزد میهان آبروی. چو آورد این نامه نزدیک من، برافروخت این جان تاریکی من. شاهنامه خوانی عنعنه قدیمی خلقهای ماست. در محفل ها، در فروغ شمع مردم جمع آمده داستانهای شاهنامه را می خواندند، از او بهره می برداشتند، سبق عبرت می گرفتند. بیهوده نگفتند که هر آن کس که شاهنامه خوانی کند، اگر زن بود پهلوانی کند. این بیت قرینه دیگری هم دارد: هر آن کس که شاهنامه خوانی بود، اگر زن بود قهرمانی کند. هرش هم خوب است. و اینک ما نیز به شاهنامه خوانی آغاز میکنیم. شاهنامه از داستان پادشاهی کیومرث شروع می شود که 30 سال ملوک عجم بوده است. کیومرث را پسری بود سیامک نام که از دست دیو کشته می شود. سیامک پسری داشت با نام هوشنگ. او به نزد نیای خویش کیومرث ویله کنان می آید، از او مصلحت خواسته به جنگ دیو می رود و او را می کشد. در این میان کیومرث شاه نیز از جهان در می گذرد. هوشنگ بر تخت پادشاهی می نشیند. حاصل کردن آتش و بنیاد نهادن جشن سده به نام هوشنگ مربوط است. پس از 40 سالی پادشاهی هوشنگ، پسرش تحمورس دیوبند به تخت جلوس می کند. پس از 30 سال پسر او جمشید به تخت پادشاهی می نشیند. پادشاهی جمشید 700 سال بوده است. چون حسن توجه فردوسی به جمشید خیلی زیاد است، ما نیز شاهنامه خوانی را از داستان جمشید شروع می کنیم. استاد محترم، آغاز داستان جمشید با آواز شما شروع میشه. تشکر. مایه جمشید فرزندی اوی، کمر بسته و دل پر از پندی اوی. برآمد بر آن تخت فرخ پدر، بر رسمی کیان بر سرش تاج زر. کمر بست با فر شاهنشهی، جهان سر به سر گشت او را رهی. زمانه برآسوده از داوری، به فرمان او دیو و مرغ و پری. جهان را فزوده بدو آبروی، فروزان شده تخت شاهی بدوی. منم گفت با فره ایزدی، همم شهریاری و هم موبدی. بدان را ز بد دست کوته کنم، روان را سوی روشنی ره کنم. نخست آلتی جنگ را دست برد، دری نام جستن به گردان سپرد. به فری کیی نرم کرد آهنا، چو خود و زره کرد و چون جوشنا. چو خفتان و چون درع و برگستوان، همه کرد پیدا بر روشن روان. بدین اندران سال 50 رنج، ببرد و از این چند بنهاد گنج. دیگر 50 اندیشه جامه کرد، که پوشند هنگام بزم و نبرد. ز کتان و ابریشم و موی و قز، قصب کرد پرمایه دیبا و خز. بیاموختشان رشتن و تافتن، به تار اندرون پود را بافتن. چو شد بافته شستن و دوختن، گرفتند از او یکسر آموختن.
چو این کرده شد ساز دیگر نهاد، زمانه بدو شاد و او نیز شاد. ز هر پیشور انجمن گیرد کرد، بدین اندرون نیز 50 خرد. گروهی که کاتوزیان خوانیش، بر رسمی پرستندگان دانیش. جدا کردشان از میانی گروه، پرستنده را جایگه کرد کو. بدان تا پرستش بود کارشان، نوان پیش روشن جهاندارشان. صفی بر دیگر دست بنشاندند، همی نام نیساریان خواندند. کجا شیر مردان جنگاورند، فروزندهی لشکر و کشورند. کز ایشان بود تخت شاهی بجای، وز ایشان بود نام مردی به پای. نسودی 3 دیگر گروه را شناس، کجا نیست بر کس از ایشان سپاس. بکارند و ورزند و خود بدروند، بگاهی خورش سرزنش نشنوند. ز فرمان سرازاده و ژنده پوش، ز آواز بیغاره آسوده گوش. تن آزاد و آباد گیتی بروی، برآسوده از داور و گفتگوی. چی گفتان سخنگوی آزاده مرد، که آزاده را کاهلی بنده کرد. چهارم که خوانند عهد و خوشی، همان دست ورزان که با سرکشی. کجا کارشان همگنان پیشه بود، روانشان همیشه پراندیشه بود. بدین اندرون سال 50 نیز، بخورد و ببخشید بسیار چیز. از این هر یکی را یکی پایگاه، سزاوار بگزید و بنمود راه. که تا هر کس اندازه خویش را، ببیند بداند کم و بیش را. بفرمود دیوان ناپاک را، به آب اندر آمیختن خاک را. هر آنچ از گل آمد چو بشناختند، سبک خویشت را کالبد ساختند. به سنگ و به گچ دیوار کرد، نخست از برش هندسی کار کرد. چو گرمابه و کاخهای بلند، چو ایوان که باشد پناه از گزند. ز خارا گهر جست یک روزگار، همی کرد زو روشنی خواستار. به چنگ آمدش چند گونه گهر، چو یاقوت و بیجاده و سیم و زر. ز خارا به افسون برون آورید، شدان بندها را سراسر کلید. دیگر بویها را خوش آورد باز، که دارند مردم به بویش نیاز. چو بانو چو کافور و چون مشک ناب، چو عود و چو عنبر چو روشن گلاب. پزشکی و درمان هر دردمند، دری تندرستی و راهی گزند. همان رازها کرد نیز آشکار، جهان را نیامد چنو خواستار. گذر کرد زان پس به کشتی بر آب، ز کشور به کشور برآمد شتاب. چنین سال 50 بورزید نیز، ندید از هنر بر خرد بسته چیز. همان کردنی ها چو آمد پدید، به گیتی جز از خویشتن کس ندید. چو آن کارهای وی آمد به جای، ز جای مهین برتر آورد پای. به فری کیانی یکی تخت ساخت، چه مایه بدو گوهر اندر نشاخت. که چون خواستی دیو برداشتی، ز هامون به گردون برافراشتی. چو خورشید تابان میانی هوا، نشسته برو شاه فرمان روا. جهان انجمن شد بری تخت اوی، فرو مانده از فره بخت اوی. به جمشید بر گوهر افشاندند، مر آن روز را روز نو خواندند. سری سال نو هرمزی فرودین، برآسوده از رنج تن دل ز کین. بزرگان به شادی بیاراستند،
میو جامی رامشگران خواستند. چون این روزی فرخ از آن روزگار، بمانده از آن خسروان یادگار. چون این سال 300 همی رفت کار، ندیدند مرگ اندر آن روزگار. ز رنج و ز بدشان نبود آگهی، میان بسته دیوان بسانی رهی. به فرمانش مردم نهاده دو گوش، ز رامش جهان بود پر آواز نوش. چونین تا برآمد بر این سالیان، همی تافت از شاه فری کیان. جهان بود به آرام از او شادکام، ز یزدان بدو نو به نو بود پیام. چو چندی برآمد بر این روزگار، ندیدند جز خوبی از شهریار. جهان سر به سر گشته او را رهی، نشسته جهاندار با فرهی. یکایک به تختی مهی بنگرید، به گیتی جز از خویشتن کس ندید. منی کرد آن شاه یزدان شناس، ز یزدان بپیچید و شد ناسپاس. گرانمایگان را ز لشکر بخواند، چه مایه سخن پیش ایشان براند. چنین گفت با سال خورده مهان، که جز خویشتن را ندانم جهان. هنر در جهان از من آمد پدید، چو من نامور تخت شاهی ندید. جهان را به خوبی من آراستم، چنان گشت گیتی که من خواستم. خور و خواب و آرامتان از من است، همان پوشش و کامتان از من است. بزرگی و دیهیم و شاهی مراست، که گوید که جز من کسی پادشاست. به دارو و درمان جهان گشت راست، که بیماری و مرگ کس را نکاست. جز از من کی برداشت مرگ از کسی، وگر بر زمین شاه باشد بسی. شما را ز من هوش و جان در تن است، به من نگرود هر که آهرمن است. گریدون که دانید من کردم این، مرا خواند باید جهان آفرین. همه موبدان سر فکندن نگون، چرا کس نیارست گفتن نه چون. چو این گفته شد فر یزدان از اوی، گسست و جهان شد پر از گفت و گوی. هر آن کس ز درگاه برداشت روی، نماندی به پیشش یکی نامجوی. 23 سال از دری بارگاه، پراکنده گشتند یکسر سپاه. منی چون بپیوست با کردگار، شکست اندر آورد و برگشت کار. چی گفتان سخنگوی با فر و هوش، چو خسرو شوی بندگی را بکوش. به یزدان هر آن کس که شد ناسپاس، به دلش اندر آید ز هر سو هراس. به جمشید بر تیرگون گشت روز، همی کاست زو فر گیتی فروز. همی راند از دیده خون در کنار، همی کرد پوزش بری گردکار. همی کاست زو فره ایزدی، برآورده بر وی شکوهی بدی. داستان ضحاک با پدرش. یکی مرد بود اندر آن روزگار، ز دشتی سواران نیزه گذار. گرانمایه هم شاه و هم نیک مرد، ز ترسی جهاندار با باد سرد. که مرداست نامی گرانمایه بود، به داد و دهیش برترین پایه بود. مرو را ز دوشیدنی 4 پای، ز هر 1000 آمدندی بجای. بز و اشتر و میش را همچنین،
و دوشندگان داده بود پاک دین. همان گاو دوشان به فرمان بری، همان تازی اسپانی همچون پری. بشیر آن کسی را که بودی نیاز، بدان خواسته دست بردی فراز. پسر بود مران پاک دین را یکی، کش از مهر بهره نبودندکی. جهان جوی را نام ضحاک بود، دلیر و سبکسار و ناپاک بود. همان دیوار اسپش همی خواندند، چنین نام بر پهلوی راندند. کجا بیور از پهلوانی شمار، بود در زبان دری 10,000. از اسپان تازی به زرین ستام، ورا بود بیور که بردند نام. شب و روز بودی دو بهره بزین، ز راه بزرگی نه از راه کین. چنین بود که ابلیس روزی پگاه، بیامد بسان یکی نیک خواه. دل مهتر از راه نیکی ببرد، جوان گوش گفتاری او را سپرد. همانا خوش آمدش گفتاری اوی، نبود آگه از زیشت کرداری اوی. بدو داد هوش و دل و جان پاک، پراکند بر تارک خویش خاک. چو ابلیس دانست کو دل بداد، بر افسانه اش گشت نهمار و شاد. فراوان سخن گفت و زیبا و نغز، جوان را ز دانش تهی بود مغز. همی گفت دارم سخنها بسی، که آن را جز از من نداند کسی. جوان گفت برگوی و چندین مپای، بیاموز ما را تو ای نیک رای. بدو گفت پیمانت خواهم نخست، پس آنگه سخن برگشایم درست. جوان نیک دل بود پیمانش کرد، چنان کو بفرمود سوگند خورد. که رازی تو با کس نگویم زبون، ز تو بشنوم هرچی گویی سخن. بدو گفت جز تو کسی در سرای، چرا باید ای نامور کد خدای. چی باید پدر چون پسر چون تو بود، یکی پندت از من بباید شنود. زمانه بدین خواجه سال خورد، همی دیر ماند تو اندر نورد. بگیر این سری مایه درگاه اوی، تو را زیبدن در جهان جای اوی. بر این گفته ای من چو داری وفا، جهان را تو باشی یکی پادشاه. چو ضحاک بشنید اندیشه کرد، ز خون پدر شد دلش پر ز درد. به ابلیس گفت این سزاوار نیست، دیگر گوی کین از دری کار نیست. بدو گفت گر بگذری زین سخن، بتابی ز پیمان و سوگند من. بماند بگردند سوگند و بند، شوی خوار و ماند پدر ترجمند. سری مرد تازی بدام آورید، چنان شد که فرمان او برگزید. بپرسید کین چاره با من بگوی، نبر تابم از راه تو هیچ روی. بدو گفت من چاره سازم تو را، به خورشید سر بر فرازم تو را. تو در کار خاموش می باش و بس، نباید مرا یاری از هیچ کس. چنان چون بباید بسازم تمام، تو تیغ سخن بر مکش از نیام. مران پادشاه را در اندر سرای، یکی بوستان بود بس دلگشای. گران مایه شبگیر برخاستی، ز بهر پرستش بیاراستی. سری تن بشستی نهفته به باغ، پرستنده با او نبردی چراغ. به آن رای واژونه دیوی نژند، یکی ژرف چاهی به ره بر بکند. پس ابلیسی واژونه این ژرف چاه، به خاشاک پوشید و بسپرد راه. شب آمد سوی باغ بنهاد روی، سری تازیان مهتری نامجوی. چو آمد به نزدیک آن ژرف چاه، یکایک نگون شد سری بخت شاه. به چاه اندر افتاد و بشکست پست، شد آن نیک دل مردی یزدان پرست. به هر نیک و بد شاهی آزاد مرد، و فرزند بر نازده بادی سرد. همی پروریدش به ناز و برنج، بدو بود شاد و بدو داد گنج. چنان بدکنی شوخ فرزندی اوی، نجست از ره شرم پیوندی اوی.
به خون پدر گشت هم داستان، ز دانا شنیدستم این داستان. که فرزندی بد گر بود نره شیر، به خون پدر هم نباشد دلیر. اگر در نهانی سخن دیگر است، پژوهنده را راز با مادر است. پسر کو رها کرد رسم پدر، تو بیگانه دانش مخوانش پسر. فرومایه ضحاک بیدادگر، بدین چاره بگریفت گاهی پدر. به سر برنهاد افسری تازیان، بر ایشان ببخشود سود و زیان. چو ابلیس پیوسته دیدان سخون، یکی بند دیگر نبافکند بون. بدو گفت چون سوی من تافتی، ز گیتی همه کام دل یافتی. اگر همچنین نیز پیمان کنی، نپیچی ز گفتار و فرمان کنی. جهان سر به سر پادشاهی تو راست، دد و دام با مرغ و ماهی تو راست. چو این گفته شد ساز دیگر گرفت، دیگر گونه چاره گرفت ای شگفت. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی